من کوروش و پادشاه جهان و شاهی من شاهجهان مردمان به بابل برآمد سپاهی من رها کردم این سرزمین راز من به بابل چو وارد شدم می نبرد سپاه من آزار مردم نکرد من بردهداری برانداختم به کار ستم دیده پرداختم کسی را نباشد به کس برتری برابر بود مسکر و لشکری پرستش به فرمانم آزاد شد معابد دگر بار آباد شد به دستور من سال شد برقرار